تصور کن صبح که از خواب بیدار میشی دیگه اون حس سنگین و آشوب گذشته رو نداری. جای اون حس یه آرامش عمیق و یه حس کنترل روی زندگیت داری. این همون چیزیه که توی این 60 روز قراره با هم بسازیم. تو این برنامه قراره ذهنت رو از نو بسازی، عادتهای قدیمیت رو کنار بذاری و یه هویت جدید برای خودت خلق کنی. من دکتر موسوی هستم، پزشک و روانکاو و سالها با افراد زیادی کار کردم. میدونم که ترک مواد فقط یه قدم اولیه است. چیزی که تو رو به زندگی واقعی برمیگردونه بازسازی روانته. این برنامه هم علمیه، هم عمیقاً انسانی و هم پر از لحظاتیه که باعث میشه خودت رو دوباره پیدا کنی. این برنامه بر اساس علم روانشناسی، عصبشناسی و تغییر رفتار طراحی شده. فکر کن مثل یه دستورپخت غذاست ولی برای مغزت. دانشمندا سالهاست دارن مغز آدما رو بررسی میکنن و فهمیدن چطور میتونی عادتهای بد رو بندازی دور و عادتهای خوب رو جایگزین کنی. مثلا فهمیدن مغزت مثل یک کامپیوتره که میتونی برنامه‌هاشو آپدیت کنی. ما از تکنیک‌های ثابت شده‌ای مثل تصویرسازی ذهنی، تنظیم سیستم عصبی و بازنویسی باورها استفاده می‌کنیم تا نه تنها بدنت بلکه ذهنت هم قوی‌تر بشه. اما چیزی که این برنامه رو خاص می‌کنه ترکیب اصول روانکاوی عمیق با تکنیک‌های عملی و کاربردی برای بازسازی روان بعد از ترک مواد. حالا اصلا روانکاوی چیه؟ مثل اینه که بشینی با خودت گپ بزنی و این نه فقط درباره چیزایی که خودت میدونی بلکه درباره اون حس و حالای عجیبی که ته دلت قایم شدن. قراره بفهمی توی سرت چه خبره و چرا گاهی کارایی میکنی که خودت هم نمیدونی دلیلش چیه. ما قراره با مفاهیم روانکاوی مثل مکانیزم‌های دفاعی، انتقال و مقاومت کار کنیم تا لایه‌های عمیق‌تر روانت رو آزاد کنیم. حتما برات سواله که اینا چیان؟ مکانیزم‌های دفاعی مثل یه جور سپرن که مغزت میذاره جلوی خودش تا از احساسات بد و ترسناک محافظت بشه. انتقال یعنی وقتی یه حس قدیمی مثلا از بچگیت یهو وسط یه موقعیت جدید پیداش میشه. مقاومت هم وقتیه که یه بخشی از ذهنت نمیذاره با حقیقت‌های سخت روبرو بشی. آماده ای؟ بیا با همین مسیر رو شروع کنیم. وقتی مواد رو ترک می‌کنی، سیستم عصبیت مثل یه موتوره که مدت‌ها تو حالت اضطراری کار کرده. کورتیزول یا همون هورمون استرس بدنت بالاست، ذهنت پراکنده است و گاهی حس می‌کنی نمیتونی حتی یه لحظه آروم باشی. کورتیزول چیه؟ فکر کن مثل یه زنگ خطر تو بدنت که وقتی استرس داری روشن میشه و نمیذاره آروم باشی. وقتی این زنگ خطر زیادی روشن بمونه، بدنت فکر میکنه همیشه تو خطره و این باعث میشه همش خسته و عصبی باشی. هفته اول فقط یه هدف داره: تنظیم دوباره سیستم عصبیت و آماده کردن ذهنت برای تغییر. از نظر روانکاوی وقتی تحت تاثیر مواد بودی، ذهنت از مکانیزم‌های دفاعی مثل سرکوب یا انکار استفاده کرده تا با احساسات دردناک مواجه نشی. سرکوب و انکار چیان؟ سرکوب مثل اینه که یه حس بد رو بندازی ته کمد ذهنت و درش رو قفل کنی که نبینیش. انکار هم مثل اینه که به خودت بگی نه، اصلا همچین چیزی وجود نداره. حالا که مواد کنار رفتن، این احساسات ممکنه مثل یه موج برگردن. این هفته قراره بهت کمک کنم این موج رو با آرامش مدیریت کنی و به جای فرار باهاش روبرو بشی. هر روز صبح قبل از هر کاری، حتی چک کردن گوشیت، این کار رو انجام بده. یه جای آروم بشین یا دراز بکش. 4 ثانیه با بینی نفس بکش و پر شدن ریه هاتو حس کن. 6 ثانیه آروم با دهان بازدم کن. موقع بازدم تصور کن استرس و افکار منفی مثل دود از بدنت خارج میشن. چرا این کار جواب میده؟ تحقیقات نشون داده که این تمرین تنفس ضربان قلب متغیر یا همون HRV رو بالا میبره. HRV چیه؟ فکر کن مثل یه دماسنج برای آرامش بدنته. اگه HRV بالا باشه یعنی بدنت بهتر میتونه بعد از استرس خودش رو آروم کنه. انگار که بدنت یه نفس راحت میکشه. از دیدگاه روانکاوی این تمرین بهت کمک میکنه با خودآگاه ارتباط بهتری برقرار کنی و از حالت واکنش خودکار که معمولاً تحت تاثیر ناخودآگاه فاصله بگیری.
خودآگاه و ناخودآگاه چیان؟ خودآگاه همون فکراییه که خودت میدونی داری بهشون فکر میکنی. مثل وقتی که تصمیم میگیری چی بخوری. ناخودآگاه مثل یه انباره پر از حس و خاطره که خودت خبر نداری ولی روی کارات تاثیر میذاره. فقط 3 روز این کارو بکن، خودت تفاوت رو حس میکنی. هر شب قبل از خواب یه دفتر بردار و 3 تا فکر یا نگرانی که امروز اذیتت کرده رو بنویس. جلوی هر کدوم این سوال رو بپرس: آیا کنترلش دست منه؟ اگه جواب نبود بنویس رها میکنم و دیگه بهش فکر نکن. اگه جواب بله بود یه قدم کوچیک برای فردا بنویس که بتونی روش کار کنی. چرا این کار مهمه؟ نوشتن افکار منفی فعالیت آمیگدال که مرکز ترس مغز هست رو کم میکنه و جلوی چرخه اضطراب رو میگیره. آمیگدال چیه؟ فکر کن مثل یه نگهبان تو مغزته که هر وقت حس خطر میکنه زنگ خطر رو میزنه و تو رو مضطرب میکنه. وقتی افکارتو مینویسی انگار به این نگهبان میگی آروم باش، همه چیز رو به راهه. از نظر روانکاوی این تمرین بهت کمک میکنه با مقاومت ناخودآگاهت کار کنی. مقاومت چیه؟ مثل اینه که یه بخشی از ذهنت نمیخواد با حسای بد روبرو بشی و هی بهت میگه ولش کن، بهش فکر نکن. وقتی افکارت رو مینویسی در واقع داری ناخودآگاهت رو دعوت میکنی که با خودآگاهت گپ بزنه. این باعث میشه کم کم از سرکوب احساسات فاصله بگیری و بتونی با واقعیت‌های درونیت روبرو بشی. هر شب بعد از نوشتن افکار منفی یه سوال دیگه از خودت بپرس: این فکر یا نگرانی از کجا اومده؟ نیازی نیست کامل جواب بدی، فقط هر چیزی که به ذهنت میاد رو بنویس. مثلا اگه نوشتی میترسم دوباره برگردم به عادتهای قدیم، بپرس این ترس از کجا میاد. شاید بنویسی چون قبلا چند بار شکست خوردم یا چون فکر میکنم به اندازه کافی قوی نیستم. چرا این کار مهمه؟ این تمرین از تکنیک تداعی آزاد تو روانکاوی الهام گرفته شده. تداعی آزاد مثل اینه که بذاری ذهنت هر چی که دوست داره رو بگه بدون اینکه سانسورش کنی. انگار داری در انبار ناخودآگاهت رو باز میکنی و میگردی ببینی چه چیزایی اون تو قائم شدن. هدفش اینه که لایه‌های عمیق‌تر ناخودآگاهت رو کشف کنی و بفهمی چه الگوهای فکری تو رو به سمت اضطراب یا عادت‌های مخرب میبرن. این آگاهی بهت کمک میکنه که کم کم این الگوها رو تغییر بدی. با انجام این تمرینات بعد از 3 روز صبح‌ها حس سبکی بیشتری داری. بعد از 5 روز موقع بیدار شدن انرژی بیشتری حس میکنی و تا آخر هفته خواب شبانت عمیق‌تر میشه و حس میکنی ارتباط عمیق‌تری با خودت داری. بعد از ترک مواد مغزت نیاز به یه سیگنال قوی داره که بگه تو میتونی. این سیگنال از کارهای بزرگ نمیاد، از کارهای کوچیکی میاد که هر روز انجامشون میدی و مغزت رو شرطی میکنه که حس موفقیت رو تجربه کنه. از نظر روانکاوی این پیروزی‌های کوچیک به ایگو یا خودت رو کمک میکنن که قوی تر بشه و بتونه بین خواسته های اید یا نهاد مثل وسوسه های لحظه‌ای و سوپر ایگو یا فراخود مثل انتظارات کمالگرایانه تعادل برقرار کنه. حالا اینا چیان؟ فکر کن مغزت 3 تا بخش داره. اید یا نهاد مثل یه بچه شیطونه که فقط دنبال خوشی و لذته. سوپر ایگو یا فراخود مثل یه معلم سختگیره که همش میگه باید کامل باشی. و ایگو مثل خودته که باید این دوتا رو آشتی بده و نذاری دعوا کنن. هر روز یه کار کوچیک که مدت‌ها عقب انداختی یا انجام بده. لازم نیست چیز عجیبی باشه. مرتب کردن یه گوشه از اتاقت، جواب دادن به یه پیام قدیمی یا خوندن یه صفحه از یه کتاب. هر وقت این کار رو انجام دادی یه لحظه به خودت لبخند بزن و بگو من اینو انجام دادم. این حس موفقیت کوچیک یه دوز دوپامین به مغزت میده. همون ماده شیمیایی که باعث میشه از ادامه دادن لذت ببری. دوپامین چیه؟ فکر کن مثل یه آب نبات خوشمزه برای مغزته که وقتی یه کار خوب میکنی بهت جایزه میدنش و حس خوبی میگیری. یه مطالعه تو دانشگاه استنفورد نشون داده افرادی که هر روز یه حس موفقیت کوچیک تجربه میکنن 30% بیشتر احتمال داره به برنامه‌های بلند مدتشون پایبند بمونن. یعنی چی؟ یعنی اگه هر روز یه کار کوچیکو تیک بزنی مغزت عادت میکنه که به برنامه‌ات بچسبه، چون از این حس خوب خوشش میاد. از نظر روانکاوی این کار بهت کمک میکنه که ایگو قوی تری بسازی که بتونه با وسوسه های اید و انتقادهای سوپر ایگو مقابله کنه.
هر روز که یه کار کوچیک انجام میدی، یه لحظه به احساست نسبت به این موفقیت فکر کن. آیا این حس موفقیت تو رو یاد یه خاطره یا فرد خاصی میندازه؟ مثلا شاید حس کنی این کار تو رو به یه معلم قدیمی یا یه دوست که همیشه تشویقت میکرد وصل کنه. این پدیده تو روانکاوی به انتقال معروفه. یعنی وقتی احساسات قدیمیت از یه رابطه گذشته به موقعیت فعلی منتقل میشه. انتقال مثل اینه که یه حس قدیمی، مثلا حس خوب گرفتن یه نمره عالی از معلمت، یهو تو موقعیت الانت پیداش بشه و بهت انرژی بده. حالا چطور ازش استفاده کنی؟ اگه حس خوبی از یه فرد یا خاطره به ذهنت اومد، ازش به عنوان یه منبع انگیزه استفاده کن. مثلا تصور کن اون معلم یا دوست داره بهت میگه تو میتونی ادامه بدی. این کار بهت کمک میکنه از نیروی روابط گذشته برای تقویت حال حاضرت استفاده کنی. هر روز صبح بعد از تنفس آگاهانه یه جمله تاییدی به خودت بگو. مثلا من هر روز قوی‌تر میشم. کنترل زندگی من دست خودمه. شاید اول حس کنی این کار مسخره است، اما مغز با تکرار شرطی میشه. شرطی شدن چیه؟ مثل اینه که به سگت یاد بدی وقتی زنگ میزنی بدو سمتت، چون میدونه جایزه داره. مغزت هم با تکرار این جملات یاد میگیره که بهشون باور داشته باشه. از دیدگاه روانکاوی این جملات به سوپر ایگوی تو کمک میکنن که به جای انتقاد ازت حامیت باشه. بعد از چند روز این جمله ها به یه باور عمیق تبدیل میشن. تو پایان هفته دوم حس میکنی صبحها با انرژی و تمرکز بیشتری بیدار میشی، اعتماد به نفست موقع انجام کارهای روزانه بیشتر میشه و حس میکنی داری به خودت و توانایی‌هات بیشتر باور پیدا میکنی. حالا که ذهنت آرومتر شده و اعتماد به نفست داره رشد میکنه، وقتشه یه تصویر واضح از خود جدیدت بسازی. تصویرسازی ذهنی تکنیکیه که ورزشکارای المپیک برای تقویت عملکردشون استفاده میکنن. مغز تفاوت بین واقعیت و خیال رو به خوبی تشخیص نمیده. پس وقتی یه تصویر قوی از خود جدیدت میسازی، بدنت شروع میکنه خودش رو با اون هماهنگ کنه. انگار داری به مغزت یه فیلم از خودت تو آینده نشون میدی و مغزت باور میکنه که این فیلم واقعیه و شروع میکنه بدنت رو برای اون آماده کنه. از نظر روانکاوی تصویرسازی بهت کمک میکنه با خود آرمانی ارتباط برقرار کنی. خود آرمانی همون نسخه ای از توئه که همیشه تو رویاهات دیدیش، قوی، آروم و با اعتماد به نفس. ولی شاید به خاطر یه سری فکرای منفی یا حس گناه فکر کنی نمیتونی بهش برسی. این تمرین قراره این فاصله رو کم کنه. هر شب قبل از خواب یا صبح قبل از شروع روزت چشماتو ببند و تصور کن 60 روز بعد جلوی آینه وایسادی. بدنت رو تصور کن، قوی‌تر، سالمتر و پر از انرژی. حس لمس عضلاتت، حس سبکی بدنت و حتی لبخند رضایتت رو تجسم کن. یه جمله تاییدی به خودت بگو این منم، این همون آدمیه که همیشه میخواستم باشم. یه تحقیق تو دانشگاه هاروارد نشون داد افرادی که فقط تصویرسازی ذهنی از تمرینات بدنی انجام دادن بعد از 4 هفته 27% افزایش قدرت عضلانی داشتن. یعنی چی؟ یعنی حتی اگه فقط تو ذهنت تصور کنی که داری وزنه میزنی، عضلات واقعا قوی‌تر میشن. از نظر روانکاوی این تمرین بهت کمک میکنه فاصله بین خود واقعی، همون تویی که الان هستی، با همه نقاط قوت و ضعفت و خود آرمانی رو کم کنی و به ناخودآگاهت سیگنال بدی که این تغییر ممکنه. بعد از هر تصویرسازی یه لحظه به این فکر کن. این خود آرمانی چه ویژگی هایی داره که من الان ندارم؟ مثلا شاید خود آرمانیت آرومتره، با اعتماد به نفس تره یا شجاع‌تره. حالا بپرس چرا فکر میکنم الان این ویژگی ها رو ندارم؟ هر جوابی که به ذهنت میاد رو بنویس. این تمرین بهت کمک میکنه موانع ناخودآگاهی که جلوی رسیدن به خود آرمانیت رو میگیرن رو شناسایی کنی. موانع ناخودآگاه چیان؟ مثل یه سری فکرای قدیمی که ته ذهنت قایم شدن و بهت میگن تو نمیتونی بهتر از این باشی. این تمرین کمک میکنه پیداشون کنی و بندازیشون دور. تو پایان هفته سوم حس می‌کنی موقع انجام کارهای روزانه انگیزه بیشتری داری. وقتی چالش‌های کوچیک پیش میاد، راحت‌تر به خودت اعتماد می‌کنی و یه حس عمیق‌تر از هدفمندی توی زندگیت حس می‌کنی و به خود آرمانیت نزدیک‌تر میشی. بعد از ترک مواد، یکی از بزرگترین چالش‌ها مدیریت احساساته. خشم، اضطراب یا حتی حس پوچی میتونه تو رو به سمت عادت‌های قدیمی بکشه. این هفته یاد میگیری چطور احساساتت رو کنترل کنی و باورهای محدود کنندت رو بازنویسی کنی.
از نظر روانکاوی احساسات شدید اغلب ریشه تو تعارض‌های ناخودآگاه دارن. تعارض‌های ناخودآگاه مثل یه کشمکش تو ذهنته که خودت نمیدونی داره اتفاق میفته. مثلا ممکنه حس پوچی به خاطر یه حس گناه قدیمی یا یه نیاز برآورده نشده باشه. مثل اینکه همیشه فکر می‌کردی باید یکی دیگر رو راضی کنی. این هفته قراره روی این تعارض‌ها کار کنیم. هر وقت یه حس منفی مثل عصبانیت، وسوسه یا غم سراغت اومد، چشماتو ببند و نفس عمیق بکش. 4 ثانیه دم، 6 ثانیه بازدم. حس رو توی بدنت پیدا کن. مثلا بگو این حس الان توی قفس سینمه. بدون قضاوت فقط 90 ثانیه بهش نگاه کن. نذار فکرات اون رو تقویت کنن. دکتر تیلور عصبشناس معروف نشون داده که واکنش شیمیایی احساسات توی مغز فقط 90 ثانیه طول میکشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی عصبانی یا ناراحت میشی، اون حس مثل یه موج میاد و اگه بهش گیر ندی، خودش تو 90 ثانیه میره. اگه تو این مدت واکنش نشون ندی، اون حس خودش فروکش میکنه. از نظر روانکاوی این تمرین بهت کمک میکنه از مکانیزم‌های دفاعی خام مثل واکنش پذیری لحظه‌ای فاصله بگیری و بجاش از مکانیزم‌های بالغ مثل تأمل استفاده کنی. مکانیزم‌های خام مثل اینکه عصبانی بشی و یهو داد بزنی و مکانیزم‌های بالغ یعنی یکم فکر کنی و با آرامش جواب بدی. بعد از تکنیک 90 ثانیه یه لحظه به این فکر کن. این حس منو یاد چی میندازه؟ مثلا اگه عصبانی شدی، شاید یاد یه موقعیت قدیمی بیفتی که حس بی‌قدرتی کردی. اینو بنویس و بپرس این احساس چه نیازی رو نشون میده؟ مثلا نیاز به احترام یا امنیت. این تمرین بهت کمک میکنه با نیازهای عمیق‌تر ناخودآگاهت آشنا بشی و به جای سرکوب راه‌های سالمی برای برآورده کردنشون پیدا کنی. نیازهای ناخودآگاه مثل یه حس تشنگیه که خودت نمیدونی داری، ولی اگه بهش آب ندی همیشه اذیتت میکنه. 3 باور محدود کننده که درباره خودت داری رو بنویس. مثلا من همیشه شکست میخورم. کنار هر باور یه جمله متضاد و قدرتمند بنویس. مثلا کنار من همیشه شکست میخورم بنویس من هر روز یاد میگیرم و موفق تر میشم. هر صبح این جملات رو جلوی آینه با صدای بلند بگو. تکرار جمله‌های تاییدی باعث افزایش فعالیت قشر پرفرونتال مغز که مسئول تصمیم گیری هست میشه و باورهای قدیمی رو کم کم محو میکنه. قشر پرفرونتال چیه؟ فکر کن مثل یه مدیر تو مغزته که کمک میکنه تصمیمای عاقلانه بگیری. وقتی این جملات رو تکرار میکنی انگار داری به این مدیر میگی بیا یکم به من اعتماد به نفس بده. از نظر روانکاوی این تمرین بهت کمک میکنه با سوپر ایگوی انتقادیت مقابله کنی و ازش یه حامی بسازی که بهت انگیزه بده. تو پایان هفته 4 حس میکنی تو موقعیت‌های استرس آرومتر میمونی، اعتماد به نفست برای ادامه برنامه بیشتر میشه و حس میکنی کنترل بیشتری روی واکنشات داری و با نیازهای عمیق‌ترت آشنا میشی. حالا که ذهنت قوی‌تر شده وقتشه یکم بهش فشار بیاری. چالش‌های کوچیک مثل یه وزنه سبک تو بدنسازی عمل میکنن. نه اونقدر سنگین که بشکننت، نه اونقدر سبک که بیفایده باشن. از نظر روانکاوی این چالش‌ها بهت کمک میکنن که با اضطراب وجودی روبرو بشی. یعنی ترس از این که من کیم؟ یا آیا من واقعا میتونم تغییر کنم؟ اضطراب وجودی چیه؟ مثل وقتیه که شب تو تختت دراز کشیدی و به خودت میگی من دارم با زندگیم چیکار میکنم؟ این تمرین‌ها کمکت میکنن جواب این سوالو پیدا کنی. هر روز یه کار کوچیک انتخاب کن که یکم ازت انرژی روانی بگیره. 5 دقیقه زودتر از خواب بیدار شو، روز تو سکوت شروع کن. 10 دقیقه روی چیزایی که بابتشون قدردانی تمرکز کن. یا یه کار ساده مثل مرتب کردن میز کار یا پختن یه غذای جدید رو انجام بده. چرا این کارا مهمن؟ قدردانی و چالش‌های کوچیک باعث ترشح سروتونین و دوپامین میشن که حس رضایت و انگیزه رو تقویت میکنن. سروتونین مثل یه آغوش گرم برای مغزته که باعث میشه حس خوبی داشته باشی یا آرومتر باشی. این تمرین‌ها بهت کمک میکنن که با خود واقعیت ارتباط برقرار کنی یا حس کنی داری به سمت یه زندگی معنادار حرکت میکنی. بعد از هر چالش یه لحظه به این فکر کن این کار چه حسی به من داد و این حس منو یاد چی میندازه. مثلا شاید مرتب کردن میز کار بهت حس نظم و کنترل بده و این حس تو رو یاد یه دوره از زندگیت بندازه که همه چیز تحت کنترل بود.
این کاوش بهت کمک میکنه که بفهمی چه ارزش‌هایی برای تو مهمن و چطور میتونی زندگیت رو حول اون ارزش‌ها بسازی. ارزش‌ها مثل یه قطب نما برای زندگیتن که بهت میگن کدوم مسیر برات مهمه. تو پایان هفته پنجم حس میکنی ذهنت انعطاف پذیرتر شده، کمتر به عادتهای قدیمی وسوسه میشی و یه حس عمیق‌تر از هدفمندی و کنترل توی زندگیت حس میکنی و با ارزش‌های عمیق‌ترت آشنا میشی. تا اینجا بدن و ذهنت هماهنگ‌تر شدن. حالا وقتش که از خود مسیر لذت ببری، نه فقط هدف نهایی. حالت فلو وقتیه که توی یه کار غرق میشی و زمان رو فراموش میکنی. این حالت ذهنت رو پر از حس رضایت میکنه. از نظر روانکاوی فلو بهت کمک میکنه که با خود یک پارچت ارتباط برقرار کنی. یعنی حالتی که ایگو و سوپر ایگو با هم هماهنگن. خود یک پارچه وقتیه که همه بخشای وجودت با هم دوستن و دارن با همدیگه کار میکنن، نه اینکه مدام جنگ و دعوا کنن. حالا چطور وارد فلو بشی؟ یه چالش سخت‌تر از توانت انتخاب کن. قبل از هر کاری هدفت رو واضح کن و گوشی و هر چیزی که باعث حواس پرتی میشه رو دور نگه دار و تمرکز کن. پروفسور چیکسنت میهالی پدر علم فلو نشون داده افرادی که روزانه 20 دقیقه توی این حالتن رضایت کلی از زندگیشون تا 40% بیشتره. یعنی چی؟ یعنی اگه بتونی توی یه کار غرق بشی انگار زندگیت یه رنگ و لعاب جدید پیدا میکنه. این حالت بهت کمک میکنه که از تعارض‌های درونی فاصله بگیری و حس کنی همه بخشای وجودت با هم کار میکنن. بعد از هر تجربه فلو یه لحظه به این فکر کن. این حس غرق شدن چه چیزی درباره من میگه؟ مثلا شاید حس کنی توی این لحظه ها آزاد و قدرتمندی. از خودت بپرس این حس آزادی چه نیازی رو برآورده میکنه؟ این کاوش بهت کمک میکنه که بفهمی چه فعالیت‌هایی تو رو به خود واقعیت نزدیکتر میکنن. تو پایان هفته ششم حس میکنی تمریناتت لذت بخشتر شدن، زمان توی کارهای روزمرت سریعتر میگذره و حس هویت جدیدت قویتر میشه و با خود یک پارچت ارتباط بهتری داری. 2 هفته آخر جاییه که همه تغییراتت به یه سبک زندگی دائمی تبدیل میشن. مغزت حالا باور کرده که تو یه آدم جدیدی. این مرحله جاییه که یک پارچگی روان اتفاق میفته. یعنی وقتی همه بخش‌های وجودت خودآگاه و ناخودآگاه به هماهنگی میرسن. یک پارچگی روان مثل اینه که همه تیکه‌های پازل وجودت بالاخره سر جاشون قرار بگیرن و یه تصویر قشنگ از خودت ببینی. هر شب 3 موفقیت روزانت رو بنویس. مثلا امروز تمرینم رو کامل انجام دادم، به جای پرخوری یه لیوان آب خوردم و با یه دوست قدیمی تماس گرفتم. این کار باعث ترشح سروتونین میشه و حس رضایتت رو تقویت میکنه. این تمرین بهت کمک میکنه که با خود مثبتت ارتباط برقرار کنی، از انتقادهای سوپر ایگو فاصله بگیری. هر شب بعد از نوشتن موفقیت‌ها یه لحظه به این سوال جواب بده. این موفقیت چه چیزی درباره هویت جدید من میگه؟ مثلا اگه نوشی امروز تمرینم رو کامل کردم، شاید بگی این نشون میده من آدمیم که به قولش پایبنده. این تمرین بهت کمک میکنه که هویت جدیدت رو تثبیت کنی و ببینی چطور داره شکل میگیره. هویت جدید مثل یه لباس تازه است که اولش برات غریبه به نظر میرسه، ولی کم کم حس میکنی مال خودته. با 2-3 نفر از دوستات یا تو گروه‌های آنلاین هدفتو به اشتراک بذار. تحقیقات نشون داده افرادی که توی یه گروه حمایتی هستن 65% بیشتر به برنامه‌هاشون پایبندن. یعنی وقتی با دیگران حرف میزنی و میگی دارم رو خودم کار میکنم، اونا هم بهت انگیزه میدن که ادامه بدی. این ارتباط‌های اجتماعی بهت کمک میکنن که با دیگری مهم در ناخودآگاهت ارتباط برقرار کنی. یعنی افرادی که حس تایید و حمایت بهت میدن. دیگری مهم مثل یه دوست خیالی تو ذهنته که همیشه هواتو داره و بهت میگه آفرین، خوب داری پیش میری. در نهایت بعد از هفته 7 و 8 حس میکنی تغییرات دیگه بخشی از هویتتن، کمتر به عادتهای قدیمی فکر میکنی و یه حس عمیق از آرامش و اعتماد به نفس داری و حس میکنی روانت یک پارچه تر شده. تبریک میگم. اگه این 60 روز رو با ما اومدی، تو فقط روانت رو تغییر ندادی، هویتت رو بازسازی کردی. حالا وقتی جلوی آینه وای میسی یه آدم جدید میبینی.
این آدم قوی‌تره، آرومتره و کنترل زندگیش دست خودشه. این فقط یه پایان نیست، شروع یه سبک زندگی جدیده. تو حالا به یه سطح از خودشکوفایی رسیدی که با خودت و نیازهات هماهنگی داری و این بهت اجازه میده که با آزادی و اصالت بیشتری زندگی کنی. همین مسیر رو ادامه بده. عضو یکی از گروه‌های حمایتی شو. هر ماه یه هدف جدید برای خودت بذار و به خودت یادآوری کن این منم و قرار هر روز بهتر بشم. این 60 روز فقط یه برنامه نیست، یه سفره. سفری که تو رو از جایی که بودی به جایی میبره که همیشه آرزوشو داشتی. تو این مسیر تنها نیستی. من کنارتم و هر قدم این مسیر یه پیروزیه. حالا که با خودت، با نیازهات و با هویت جدیدت آشنا شدی، آماده‌ای که این آدم جدید رو به دنیا نشون بدی؟ پس وقتش زندگی رو از نو شروع کنی. موفق باشی.